امشب در 24 درخواست 26 سناتور از وزارت خارجه و خزانه‌داری آمریکا برای توضیح درباره توافق با ایران. جمهوری‌خواهان میگن دولت آمریکا به بزرگترین حامی تروریسم باج میده. ارزیابی مثبت ریاض و تهران از گفتگوی محمد بن سلمان و امیر عبداللهیان در جده. وزیر خارجه ایران میگه دو کشور در حال ترمیم روابطند. تلاش‌های جدی دولت بایدن برای عادی‌سازی روابط عربستان سعودی با اسرائیل. نیویورک تایمز میگه کاخ سفید به دنبال حمایت کنگره از پیمان امنیتی احتمالی با ریاضه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. 26 سناتور آمریکایی با نامه‌ای به وزارت خارجه و خزانه‌داری آمریکا خواهان پاسخ‌دهی دولت درباره توافق اخیرش با جمهوری اسلامی شدند. سناتورها این توافق رو باجدهی به بزرگترین حامی تروریسم و تلاش دولت بایدن برای دور زدن کنگره برای مذاکره با ایران بر سر یک توافق جایگزین برای برجام توصیف کردند. در این توافق دولت بایدن در ازای آزادی 5 آمریکایی ایرانی تبار 6 میلیارد دلار دارایی‌های بلوکه شده ایران و شماری از ایرانی‌های زندانی در آمریکا رو آزاد می‌کنه. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. چه میگن این سناتورها آرش؟ این سناتورها از هر دو حزب نیستن، از حزب جمهوری خواهند همشون. هر 26 نفر از حزب جمهوری خواه. این پاسخی است به اون افرادی که میگن چرا برخی از کسانی که با جمهوری اسلامی خیلی ازش دل خوشی ندارن الان از دموکرات‌ها شاکی هستن، به خاطر که دموکرات‌ها زیر همچین نامه‌هایی رو امضا نمی‌کنند، از توافق جمهوری اسلامی و دولت بایدن استقبال می‌کنند. دو نفر هستی که این نامه رو تنظیم کردند: سناتور تیم اسکات، نامزد ریاست جمهوری 2024 و آقای جیم ریش، عضو ارشد کمیته روابط خارجی سنا. خب هر دوی این سناتورها حدوداً 15-20 سال هست که در سنای آمریکا هستن. در این نامه هم در بخش اولش گفتن در زمانی که این دو سناتور در دوره اوباما در کنگره بودن، اون موقع هم دولت اوباما آورد یک بخشی از برجام به بندی مربوط شده بود برای آزادسازی 400 میلیون دلار از پول‌هایی که جمهوری اسلامی میگفت مال اونهاست، ولی نمایندگان سنا میگویند خونبها بود. اون موقع برای آزادسازی آمریکایی‌های در بند در ایران پرداخت شد. این دو سناتور میگویند اون موقع هم به دولت اوباما گفته بودند که این کار یک بدعت جدیدی است، نه تنها دور شدن از اون ایده است که امریکایی‌ها دارن که همیشه میگویند با تروریست‌ها وارد مذاکره نمیشوند، بلکه باعث میشود که روند گروگانگیری رو توسط جمهوری اسلامی تشدید کنه. و الان این سناتورها میگویند تاریخ خودش رو تکرار کرده است. الان 6 میلیارد دلار آزادسازی این پول‌ها به گفته این سناتورها دقیقاً همین روند رو تشدید خواهد کرد، یعنی یک به جمهوری اسلامی انگیزه بیشتری میدهد برای گروگانگیری و بعد هم معلوم نیست این پول‌ها رو دقیقاً جمهوری اسلامی در کجا می‌خواهد خرج کند. به همین دلیل هم این نامه زده شده است به وزیر خزانه‌داری و وزیر امور خارجه. 4-5 سوال اول فرداد بیشتر بر بررسی توافقات گذشته است. سناتورها میپرسند که چه مکانیزم‌های مالی قبل از اینکه این مکانیزم مالی خاص به تصویب برسد و وزارت خارجه این راه رو انتخاب کند، چه مکانیزم‌های مالی دیگری رو هم بررسی کرده است. و بعد هم راجع به جزئیات اینکه این توافق‌ها رو چگونه وزارت خارجه و وزارت خزانه‌داری می‌خواهند مطمئن بشوند که این 6 میلیارد دلار صرف و خرج تروریست نخواهد شد. در بخشی از این سوال‌ها گفتند که به خاطر که 6 میلیارد دلار یک حجم مالی بسیار بزرگ است و خیلی راحت قابل تبدیل به ارزهای دیگر، به مواد و فلزات گرانبهای دیگر. و از وزیر خزانه‌داری و امور خارجه پرسیدن چه راههایی دارن برای اینکه سد کنن جمهوری اسلامی رو راهش اگر بخواهد از این 6 میلیارد دلار برای راههای دیگری غیر از مصارف بشردوستانه، غیر از اون چیزی که آقای انتونی بلینکن گفته از وزارت خارجه اجازه میدهد استفاده کنند. اما دو سوال آخر به نظر من فرداد خیلی جالب هست، به خاطر که این دو سوال آخر تمرکز دارد بر یک داستانی که ما تا حالا اصلا نشنیده بودیم و اون هم احتمال وام گرفتن جمهوری اسلامی از صندوق بین‌المللی پول هست. واضحا در این دو سوال میپرسن از این دو وزیر که یک، آیا قول میدهند که جلوی تلاش‌های جمهوری اسلامی برای
اخذ وام کلان از بانک جهانی که مقرش هم اینجا در واشنگتن دی سی رو صد میکنن و بعد هم برنامه در مرحله دوم برنامهشون چه خواهد بود برای که تلاش‌های جمهوری اسلامی در دیگر مؤسسات بین‌المللی مالی برای اخذ وام رو بخواهند سد کنن. یادمون هست حدوداً 3 ماه پیش رئیس بانک مرکزی جمهوری اسلامی بعد از بیش از 10 دهه سفر کرد اینجا به واشنگتن به یک همایشی که مال صندوق بین‌المللی پول بود و اون موقع در اون شرکت کرد. گمانه‌زنی‌ها در مورد اینکه جمهوری اسلامی بخواد تلاش بکند و وامی اخذ کند از صندوق بین‌المللی پول همون موقع شروع شده بود. الان شدت میگیرد با این سوالاتی که سناتورها پرسیدند. و در بخش آخر هم نکته دیگری که به نظر من اومد در این نامه این چیزی که سناتورهای جمهوری‌خواه متهم میکنند دولت بایدن رو به دور زدن کنگره برای اینکه هر چه زودتر بخوان به توافق با جمهوری اسلامی برسن. از خبرهایی که ما تو این چند وقت میشنویم، به خصوص از مقالاتی که تهران تایمز داره پشت سر هم منتشر میکنه از جزئیات مذاکرات وزارت خارجه، از جزئیات طرحهای وزارت خارجه در دوران قیام انقلابی مردم ایران که ما که اینجا خبرنگاری میدونیم خیلی هاشون درست است و واقعیت داره. سوال این است چه کسی یا چه افرادی این اطلاعات رو به جمهوری اسلامی میدهند، به تهران تایمز میدهند؟ چه افرادی یا چه فردی به جمهوری اسلامی یاد میدهند که این گونه کنگره رو دور بزند؟ آیا اینها همش تصادف است که ما به موقعی اخبار مربوط توافق رو میشنویم که دقیقاً کنگره اینجا روز اول تعطیلات تابستانیش است و برای 28 روز کنگره میرود به تعطیلات و همین که این نامه رو این سناتورها بخواهند جمع بکنن خودش تلاش‌های بسیار زیادی میبرد موقعی که اینجا نیستن و سوالاتی از این قبیل. با این حال به نظر میاد این سناتورها خواستن از 2 وزیر خانم یلن و آقای بلینکن که در ظرف 30 روز پاسخهای خودشون رو به این سوالات چه به صورت حضوری چه به صورت مکتوب به کمیته روابط خارجی سنا تسلیم بکنند. ممنونم از سارش علایی خبرنگار ما از کنگره آمریکا. همونطور که حالا شما اشاره کرد 26 سناتور جمهوری‌خواه در نامه‌ای به وزرای خزانه‌داری و خارجه آمریکا خواستار جزئیات بیشتر در مورد توافق ایالات متحده با جمهوری اسلامی بر سر آزادسازی بخشی از پول‌های بلوکه شده این کشور در قبال آزادی 5 شهروند آمریکایی ایرانی تبار شدند. شهرام خلدی استاد تاریخ و علوم سیاسی از آنتاریو کانادا به ما پیوسته. آقای خلدی، این نگرانی که این 26 سناتور مطرح کردن محدود به اینها نیست. ما می‌دونیم که تعداد زیادی از جمهوری‌خواهان عمدتاً اینجا در واشنگتن دی سی و سراسر کشور نگران جزئیات این توافق هستند. چقدر فکر می‌کنید که دولت بایدن شفافیت خواهد داشت در پاسخ دادن به این منتقدان؟ جناب فرزاد گرامی، خدمتتون درود میفرستم و همه بینندگان ایران اینترنشنال. نخست اجازه فرمایید خیلی سپاسگزاری بکنم از اینکه جناب علایی واقعا گزارش خوب و جامعی رو ارائه فرمودن. ببینید ما چند بار در دفعات پیش که من در خدمتتون بودم صحبت کردیم در این مورد. به نظر میرسه که یک توافق غیر رسمی عملاً داره نهایی میشه. یعنی علیرغم اینکه مقامات دولت بایدن گفتند که ما هیچ گونه توافقی رو یا هیچ گونه ترتیباتی رو سعی نمی‌کنیم بیاریم در واقع به منصه ظهور برسونیم یا نهایی بکنیم در این سال کارزارهای انتخاباتی ریاست جمهوری آمریکا که ناچار بشیم از کنگره رأی بخوایم برای تصویب یا رد این در واقع ترتیبات، به نظر میرسه که علیرغم اینکه یک همچین ادعاهایی کردن داره یک همچین توافقاتی انجام میشه. اون قانونی که در سال 2015 تا و البته اصلاحیه‌ای که اومد در دوره آقای ترامپ تصویب شد، پس از اون الزام میکنه که حتی اگر توافقاتی یعنی جامع هست که هر گونه توافقی رسمی یا غیر رسمی اگر به متن قانون نگاه بکنیم براشون فرقی نمیکنه،
هر گونه توافقی که با جمهوری اسلامی به انجام برسه باید به نظر کنگره و کمیته‌های مربوطه برسه. حالا در این مورد یک چیز دیگه‌ای که توی این نامه مطرح شده که واقعا سوال برانگیز هست این هستش که دسترسی جمهوری اسلامی مطرح هست به در واقع پول‌ها و فاندی که از طریق صندوق بین‌المللی پول و بانک جهانی میتونه در اختیارشون قرار بگیره. و فراموش نکنیم شیوه کمک‌های صندوق بین‌المللی پول از بانک جهانی از این بابت متفاوت هست که کمک‌هایی که صندوق بین‌المللی پول میکنه به کشورها برای تقویت ثبات مالی جهانی هست. و سوالی که در اینجا وجود داره این هستش که اقتصادی مثل اقتصاد حکومت جمهوری اسلامی و اقتصاد ایران که تا این حد ایزوله شده و منزوی شده از اقتصاد جهانی، کمک کردن بهش به خصوص از طریق صندوق بین‌المللی پول نه لزوما کمکی به ثبات سیستم مالی اقتصادی جهانی میکنه، نه لزوما عدم کمک به این سیستم تحت تاثیر قرارش میده. بنابراین چرا مقامات دولت بایدن در این مذاکرات مخفیانه‌ای که داره صورت میگیره این رو مطرح کردن و به نظر نمیرسه که این چیزی که در نامه اومده بدون مبنا باشه، بدون پایه باشه. گمان میکنم صندوق بین‌المللی پول یا IMF برخلاف مثلا بانک‌های خصوصی شبیه به HSBC یا استاندارد چارتر نگران نقض تحریم‌های احتمالی هم نیست. اینطور نیست چون یک نهاد بین‌المللی شبیه به سازمان ملل یک مسئولیتایی هم داره. دقیقاً و همونجوری که مستصر هستید این خیلی موضوع مهمی بود که اشاره کردید. خیلی متشکرم. ببینید IMF یک نهاد تحت نظارت سازمان ملل نیست، یک نهاد خواهر در واقع سازمان ملل هست، یعنی یک نهاد تکمیل کننده است، در ارتباط با سازمان ملل تصمیم‌های خودش رو میگیره ولی از استقلال ساختاری و عملیاتی برخوردار هست. البته اینم باید اشاره بکنم به خاطر اینکه ایالات متحده رأی مهمی داره در هیئت امنای سازمان صندوق بین‌المللی پول، میتونه جلوی اینو بگیره، ولی این بستگی به این داره که چه دولتی از چه حزبی بر سر کار هست در کاخ سفید. و به نظر میاد که نگرانی این 26 سناتور هم همین بوده. ممنونم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ و علوم سیاسی از آنتاریو کانادا. ولیعهد عربستان سعودی میگه محور صحبتاش در دیدار با وزیر خارجه ایران در جده افزایش همکاری‌های تهران و ریاض بوده. محمد بن سلمان میگه حسین امیر عبداللهیان در این دیدار موافقت تهران رو درباره همکاری در زمینه افزایش امنیت و توسعه در منطقه اعلام کرده. دیروز امیر عبداللهیان در ریاض با فیصل بن فرهان همتای سعودیش گفتگو کرده بود. دیدار بن سلمان و امیر عبداللهیان بالاترین سطح دیدار میان مقامات دو کشور از زمان امضای توافق احیای روابط تهران و ریاض بوده. حسن هاشمیان، تحلیلگر سیاسی و مسائل خاورمیانه از واشنگتن با ماست. آقای هاشمیان، گمان میکنم سعودی ها میتونستن راضی باشند به دیدار دو وزیر خارجه برای گفتگوهای این چنینی، ولی اینکه در سطح ولیعهد، در سطح خود محمد بن سلمان با وزیر خارجه جمهوری اسلامی دیدار کرده، چه تصویری به ما میده از رویکردی که دو کشور دارن در مورد احیای روابطشون؟ بله، سلام بر شما و درود بر بینندگان محترم. این نکته خیلی مهمی هستش. در واقع دیدار بین وزیر خارجه ایران و وزیر خارجه سعودی شکل گرفته بود، ولی با وجود محسن مرتضایی در هیئت ایران که ایشون رئیس اداره تشریفات وزارت خارجه جمهوری اسلامی هستش، این نشون میده که جمهوری اسلامی خودش رو آماده کرده بود که با محمد بن سلمان ولیعهد سعودی دیدار کنه و این دیدار یک معنی دیگه هم داره و خیلی معنی با اهمیتیه، و اینکه جمهوری اسلامی در تمام موضوعات خلافی که بین خودش و سعودی ها وجود داره در واقع به توافق رسیده. حالا ممکنه امتیازاتی داده باشه، ممکنه امتیازاتی گرفته، ولی مشخصه که الان از امروز به بعد مراحلی که میمونه این که کمیسیون های مشترک تشکیل بشن، توافقنامه های لازم رو مهیا کنن و زمانی که آقای ابراهیم رئیسی که الان دعوت شده از سوی ملک سلمان به سعودی بره، این توافقنامه ها رو هم امضا کنه. به نظر میرسه که این زمان زیاد طولانی نخواهد بود و احتمال میره که بعد از نشست های مجمع عمومی سازمان ملل در نیویورک بعدش آقای ابراهیم رئیسی به ریاض سفر کنه.
اختلافات خیلی جدی بوده بین تهران و ریاض. آقای هاشمیان، فکر می‌کنید چه امتیازاتی دو طرف دادن که کار به اینجا رسیده؟ 100%. البته فرایند کار خیلی مشکله. قضای بحث‌هایی که شکل گرفته بر دو محور اول همکاری‌های اقتصادی و امنیتی بین دو طرفه و محور دوم بر اساس گفتگوهای منطقه‌ای که حتما در رابطه با وجود نیروهای خارجی در منطقه انجام می‌گیره. در مورد اول یعنی همکاری‌های اقتصادی و امنیتی بایستی ابتدا سفارتخونه‌ها کاملاً باز بشه، کار کنن، بعدش هیئت‌های تجاری خصوصی تشکیل بشه، کمیسیون‌های مالی تشکیل بشه که بایستی مشترک باشن، بعد خطوط هوایی از سر گرفته بشه، بعد بگیم که همکاری‌های اقتصادی در واقع به حرکت در آمده. قبل از اینکه ایران و سعودی قطع رابطه کنن در واقع مبادلات تجاری بین دو طرف حدود 800 میلیون دلار بوده که نصفش تقریبا صادرات ایران به سعودی ها بوده که کسی که آمد و سفارت سعودی را اشغال کرد و همینطور کنسولگری سعودی را اشغال کرد در واقع یک ضرر اقتصادی حدود 3 میلیارد دلاری به ایران زد و به مردم ایران زد، چون که اگر این صادرات 400 میلیون دلار رو ضرب در 7 سال بکنیم تقریبا چیزی حدود 3 میلیارد دلار در میاد. این وضعیت همکاری‌های اقتصادی، اما موضوع امنیتی به اعتقاد من در گام‌های نخستینشه. سعودی‌ها هنوز به طرف جمهوری اسلامی اعتماد کامل ندارن، بایستی گام‌های اقتصادی برداشته بشه، بایستی گام‌های دیپلماسی و سیاسی برداشته بشه و سپس گام‌های امنیتی. اون زمانی که ولی اون ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم آقای هاشمیان، ولی اون مسائل امنیتی که دارید اشاره می‌کنید به گمانم بسیار کلیدی‌تر است. اینطور نیست بالاخره صادرات و واردات موضوعی نیستش که دو طرف خیلی حالا اختلاف جدی سرش داشته باشن، با یک راپروشمان دیپلماتیک میشه اونا رو از سر گرفت، ولی موضوعاتی مثل عراق، مثل یمن، مثل لبنان، مثل سوریه، اینها رو چطور میتونن حل و فصل کنن؟ من معتقدم این موضوعات در سطح تنش‌زدایی صورت گرفته. یعنی اون کارهایی که حوثی‌ها در یمن انجام میدادن الان دیگه جمهوری اسلامی تعهد داده که اون کارها رو انجام ندن. خرابکاری‌هایی که در عراق صورت میگرفته ممکنه دیگه انجام نشه. البته من زیاد مطمئن نیستم در مورد عراق. در مورد لبنان هم همچنین، در مورد فلسطین، در مورد سوریه و جاهای دیگه. اما اینکه اینها بیان بانک اطلاعاتی مشترک امنیتی داشته باشن، اطلاعات امنیتی همدیگه رو با هم تبادل کنن. شما ببینید روز پنجشنبه که صحبت عبداللهیان و فیصل بن فرهان تمام شد، امروز آقای بلینکن با فیصل بن فرهان وزیر خارجه سعودی تماس گرفت و بنابراین اون کشورهایی وجود دارن که بر این رابطه اثر میذارن و دیدگاه‌های خودشون دارن، منافع خودشون دارن. بنابراین من معتقدم همکاری‌های امنیتی اونطور که با هم دیگه تبادل اطلاعات امنیتی بکنن این خیلی زوده. ممنونم از شما. حسن هاشمیان، تحلیلگر سیاسی و مسائل خاورمیانه از واشنگتن. نیویورک تایمز میگه دولت بایدن در هفته‌های گذشته در دیدار با شماری از سناتورهای پرنفوذ دموکرات تلاش کرده حمایت اونها را از پیمان امنیتی با عربستان سعودی برای عادی‌سازی روابط این کشور با اسرائیل جلب کنه. به گفته نیویورک تایمز، پیمان امنیتی جدید واشنگتن با ریاض از خواسته‌های عربستان سعودی برای عادی‌سازی روابط با اسرائیل. بنا به این گزارش دولت بایدن در تلاش اول اعضای حزب خودش رو برای این حمایت متقاعد کنه، چون باید حمایت 2/3 اعضای سنا رو با خودش داشته باشه. در سالهای اخیر شمار زیادی از سناتورهای دموکرات به دلیل نقش ریاض در مسائلی مثل جنگ یمن و قتل خاشقچی به دنبال محدود کردن روابط با ریاض بودند. منصور فرهنگ، کارشناس روابط بین‌الملل از نیویورک با ماست. آقای فرهنگ، به نظرتون چقدر محتمل هستش که همحزبی‌های آقای بایدن در کنگره آمریکا راضی بشن به این امتیازات گسترده‌ای که عربستان سعودی به نظر میاد میخواد برای اصلاح روابطش یا عادی کردن روابطش با اسرائیل؟ نکته اولی که در این رابطه باید گفت این تصمیمات آمریکا درباره روابط اسرائیل با دیگر کشورها هم یک مسئله سیاست خارجی است که تفکیک ناپذیر از مسائل داخلی آمریکا، خصوصا در دوره انتخابات.
اینو باید در نظر داشت. ولی واقعیت همینه که اگر اسرائیل و عربستان سعودی به توافق برسن، اعضای جمهوریخواه کنگره آمریکا هیچ مشکلی برای تایید اون ندارن. ولی سوال اساسی اینه که شرایطی که عربستان سعودی برای این توافق گذاشته، خصوصا مربوط به اینکه عربستان سعودی میخواد تأسیسات هسته‌ای برای مقاصد صلح‌آمیز داشته باشه و بعد اینکه از اسرائیل تقاضا داره که نسبت وارد مذاکره با دولت خودگردان فلسطین محمود عباس بشه و در واقع سازشی با فلسطینی‌ها بود. در شرایطی که وزیر دفاع، وزیر دادگستری اسرائیل به طور رسمی داره میگه که فلسطینی هایی که امروز در مناطق اشغالی زندگی میکنن باید به فکر رفتن به عربستان سعودی یا اردن باشن، بسیار بسیار بعیده که اسرائیل در رابطه با خواست عربستان سعودی در مورد فلسطینی ها سازشی بکنه یا کوتاه بیاد. بنابراین مسئله ماهیت این توافقه. اگر این توافق برای اسرائیل قابل قبول باشه، این میتونه در کنگره آمریکا هم مورد تایید 2/3 اعضای سنای آمریکا قرار بگیره. آقای فرهنگی، این روزها خیلی میشنویم که ایران با کشورهای همسایه‌اش داره سعی میکنه که تا اندازه‌ای تنش‌زدایی بکنه. خود عربستان سعودی به نظرتون چقدر اتفاقا همین سیاست تنش‌زدایی رو داره دنبال میکنه؟ بخشش به خاطر برنامه‌های بلندپروازانه اقتصادی که داره، میبینیم با ایران الان روابطش رو بهبود داده، مشکلاتی که با قطر داشتن تا اندازه‌ای کاهش دادن، با اسرائیل ممکنه روابطش رو ترمیم بکنه. چقدر فکر میکنید که سعودی‌ها به دنبال این هستن که از هر نوع تنشی در منطقه دوری بکنن؟ عربستان سعودی میخواد قدرت مهم منطقه خاورمیانه باشه، یعنی عربستان سعودی و ترکیه و تا حدودی در گذشته ایران هم رقابتی با اینا داشت. ولی واقعیت امر اینه که موقعیت و وضع ایران بسیار تضعیف شده و به طور کلی ایران از روی مشکلات داخلی که هم به خاطر مسائل معیشتی مردم و هم به خاطر فشارهای مثل آزادیخواهانه علیه مردم هست، اینه که ایران ضعیف شده. عربستان سعودی موقعیتی رو میبینه که میتونه ایران رو به سازش واداره و در این رابطه موفق هم شده. بنابراین هدف عربستان سعودی اینه که بتونه در منطقه خاورمیانه یک بازیگر بسیار مهمی باشه و برای بازیگر بسیار مهم شدن اختلاف خودش رو اگر با عربستان سعودی حل بکنه، این گام بزرگی است. بنابراین محمد بن سلمان داره نقشی در اونجا بازی میکنه که در گذشته در عربستان سعودی وجود نداشته. اون نکته جالبتری که هست که مشکلی که بایدن با بعضی از سناتورها در اینجا داره، بعضی به طور استثنایی در کنگره آمریکا افرادی مثل برنی سندرز، سناتور ورمانت که خودش هم یهودی است، تنها کسی است که از حقوق مردم فلسطین دفاع میکنه و حاضر در کنگره آمریکا سخنرانی بکنه و سنجش افکار در آمریکا نشون میده که نه تنها نمایندگان کنگره دموکرات انتقاداتی نسبت به اسرائیل در رابطه با مسئله فلسطین مطرح میکنن، بلکه بین جوانای آمریکا برای اولین بار خصوصا در دانشگاه‌ها حمایت از حقوق فلسطینیان جذابیتی پیدا کرده و این تأثیر میذاره روی هم اعضای کنگره آمریکا چه مجلس نمایندگان و در سنا. منتها بایدن به عنوان رئیس جمهور باید نوعی برخورد بکنه که این نوع مشکلات دموکرات‌ها هم در انتخابات در نظر داشته باشه. ممنونم از شما. منصور فرهنگ، کارشناس روابط بین‌الملل از نیویورک. رهبران آمریکا، کره جنوبی و ژاپن ساعتی پیش برای افزایش روابط نظامی و اقتصادی در کمپ دیوید دیدار کردند. بیانیه مشترک این سه کشور اقدامات خطرناک چین در دریای جنوبی چین رو محکوم کرده و گفته تهدید علیه یکی از سه کشور تهدید علیه هر سه خواهد بود. سران سه کشور متحد شدند در پاسخ به چالش‌های منطقه‌ای که بر منافع مشترک اونها تاثیر میذاره هماهنگ باشند. چین با انتقاد از برگزاری نشست گفته هیچ کشوری نباید با تهدید امنیت دیگران به دنبال اجرای برنامه‌های خودش باشه. با این حال جک سالیوان، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، گفته در این نشست گام‌های مهمی برای افزایش همکاری‌های امنیتی سه‌جانبه به ویژه در زمان بحران برداشته میشه. با توجه به سنت قدیمی میزبانی جلسات مهم و دیپلماتیک در کمپ دیوید، این نشست نشان دهنده عصر جدیدی از همکاری سه‌جانبه میان آمریکا، ژاپن و کره جنوبی است.
ما گام‌های مهمی را برای تقویت همکاری‌های امنیتی در منطقه در مواجهه با تهدیدات کره شمالی از جمله یک برنامه تمرینی چند ساله، هماهنگی بیشتر و ادغام دفاع موشکی بالستیک و گسترش اشتراک گذاری اطلاعات و ارتباطات در مواقع بحرانی و هماهنگی سیاسی اعلام می‌کنیم. ما نگران ارتباطات فناوری و امنیتی بین روسیه و کره شمالی هستیم. جک سالیوان بود، مشاور امنیت ملی کاخ سفید. محمد قائدی، مدرس علوم سیاسی و روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن، اینجا در استودیو با ماست. همین الان که داریم حرف می‌زنیم آقای بایدن در کمپ دیوید در کنار رهبران کره جنوبی و ژاپن هست، دارن صحبت می‌کنن. چقدر به نظرتون این پیامی تهدیدآمیز میتونه تلقی بشه توسط پکن؟ درود به شما و مخاطبین برنامه. خب آمریکا استراتژی که در قبال چین داره یک استراتژی دوپایه است. مشابه همین استراتژی رو در مورد ایران هم اتخاذ کرده. از یک طرف کمربند به دور چین رو محکمتر کرده از طریق اتحادهای نظامی، اتحادهای حتی غیر نظامی، مانوری که مثلا کواد برگزار می‌کرد. این قراردادی که در واقع در کمپ دیوید امروز بین ژاپن و کره جنوبی امضا میشه، قرارداد سه‌جانبه‌ای بین آمریکا، بریتانیا و استرالیا است و پیمان‌های مشابه. افزایش پایگاه‌های نظامیش در شرق آسیا، بیش از 300 پایگاه نظامی داره. پایگاه‌های نظامی جدیدی رو داره در فیلیپین در واقع تأسیس می‌کنه. بنابراین این یک پایه استراتژی آمریکا در نگاهش به شرق آسیا است. اما یک سویه دیگه هم داره. اون سویه اینه که آمریکا مسیر گفتگو رو نبسته و همواره در حال گفتگو با چینه. حتی همکاری‌هایی هم دارن، مثلا در زمینه گرمایش زمین. توی ماه گذشته اگه یادتون باشه بیش از 3 سفر مقامات آمریکایی داشتن، علاوه بر اینکه آقای هنری کیسینجر هم اونجا رفت. مقامات عالی رتبه دارن میرن گفتگو کنن. بنابراین پیامی که داره به چین میده اینه که به اصطلاح از طریق اتحادها بازدارندگی نظامی داره ایجاد میکنه، اما مسیر گفتگو رو نمیبنده برای اینکه میخواد تنش مدیریت شده ای باشه. برخلاف فدراسیون روسیه از نظر اقتصادی ایالات متحده و چین به شدت به هم تنیده هستند. یکی از بزرگترین شرکای تجاری چین آمریکاست و همینطور برعکس. چقدر فکر میکنید که با این روابط تنیده اصلا دو طرف میتونن از کارت نظامی در هیچ مقطعی علیه یکدیگر استفاده کنن؟ خیلی سوال خوبیه. خب آمریکا داره به سمت این میره که یک استراتژی جدیدی به لحاظ اقتصادی داشته باشه. اینکه این استراتژی رو چین نامگذاری کنن هنوز مردد هستن. یک زمانی میگفتن که دیکاپل میخوایم بشیم از چین، یعنی جدا بشیم، به شکل کامل مستقل بشیم. جدیداً به اصطلاح با استفاده از اون کلماتی که رئیس در واقع اتحادیه اروپا به کار برد، میگن که میخوایم دی ریسک کنیم، یعنی ریسک مبادلات اقتصادی با چین رو پایین بیاریم. و جدیدتر تو چند روز قبل نماینده کالیفرنیا گفتش که ما باید ریبالانس کنیم، یعنی بیایم به این سمت که کارخونه‌های مهم رو مثل همون قانونی که در مورد مثلا رسانه‌ها در واقع ایجاد کردن، بیایم به سمت اینکه کارخونه‌های استیل و آلومینیوم رو بیاریم در آمریکا. میدونید 15 تا کارخونه بزرگی که در دنیا وجود داره، 9 تاش در چینه و هیچ کدومش در آمریکا نیست. بنابراین باید صنایع استراتژیک رو متوجه میشن، ولی میزان نفوذی که چین در تمام بازارها داره به خصوص تولیدات صنعتی غیر قابل باور. احتمالاً الان همین میزی که روش نشستیم داریم صحبت میکنیم بخشی ساخت چین هست، این اسکرینی که پشت سر ما هست ساخت چین هست، این لپتاپ، این موبایل. مثلا چقدر عملی هستش که بخواید چین رو جدا بکنید از اون چیزی که مهمه اینه که کالاهای استراتژیک رو آمریکا درش بتونه مستقل باشه. یه مطالعه انجام شده، مطالعه خیلی جالبیه، نشریه اکونومیست انجام داده. یه شلوار جینی که در آمریکا حدود $25 و در چین داره تولید میشه، اگر قرار باشه در آمریکا تولید بشه بالای $250 خواهد بود. یا یک گوشی آیفونی که اون زمانی که این مطالعه انجام شد $750 بوده، اگر تمامش بخواد در آمریکا انجام بشه بالای $2000 خواهد بود. بنابراین آمریکایی‌ها بر اساس همون چیزی که شما میگید بخشی از رفاه و کیفیت بالای زندگیشون رو مدیون چین هستن. اما مهم اینه که در کالاهای استراتژیک این اتفاق بیفته. در کالاهای غیر استراتژیک هم آمریکا داره به سمت یک چرخشی میره. یعنی میبینید که روابط آمریکا با هند داره نزدیکتر میشه و در چند ماه گذشته مناسبات تجاری آمریکا، کانادا و مکزیک خیلی بالا رفته. این نشون میده که آمریکا داره سعی میکنه که در کالاهای غیر استراتژیک هم جایگزین پیدا کنه. ممنونم از شما محمد قائدی، مدرس علوم سیاسی و روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن، اینجا در استودیو با ما.
70 سال از کودتای 28 مرداد گذشته، اتفاقی که طی سالهای بعد به یکی از مهمترین منازعات تاریخی در ایران تبدیل شد. به مناسبت سالگرد سقوط دولت مصدق با مارک گازیروسکی، یکی از محققان شناخته شده این موضوع گفتگو کردم و از او پرسیدم در زمان تحقیق بر روی کودتا چه مسئله‌ای براش عجیب بود و به نظرش مصدق چه اشتباهاتی داشت. من این تحقیقات رو حدود 40 سال پیش انجام دادم. زمان زیادی گذشته، اما در واقع اولین گام واقعی در انجام این تحقیقات فقط بگم که 19 اوت 1983 اتفاق افتاد. یعنی 30مین سالگرد کودتا بود. الانم که 70مین سالگرد کودتاست. پس زمان زیادیه که درگیر این موضوع هستم. یعنی من از همه چیز وقتی در حال انجام تحقیقات بودم غافلگیر می شدم. حدود 5 یا 6 نفر از مهمترین افراد CIA که به نوعی درگیر این ماجرا بودن رو پیدا کردم و مصاحبه کردم. من قبلا هیچ وقت با اعضای CIA ملاقات نکرده بودم. پس در واقع هرچه به من میگفتن شگفت انگیز بود و هرچه بیشتر روی این موضوع کار میکردم شروع کردم به درک این مسئله که چطور افراد CIA عمل میکنند و همچنین در مورد ایرانی ها و گروه های مختلفی که اون سالها در 1953 وجود داشته چیزای زیادی یاد گرفتم. پس اون موقع برای من پروژه ترومن کاملا چیز جدیدی بود. فکر میکنم برای CIA هم چیزی مثل کودتای 28 مرداد یکی از اولین پروژه های بزرگشونه. درباره مصدق فکر میکنم اشتباهات زیادی کرده. البته معتقدم جنبه‌های خوب زیادی هم در مصدق وجود داشت، اما او اشتباهاتی هم انجام داده. یکی اینکه او یک جنبش توده‌ای قدرتمند ایجاد نکرد. جنبش او حداقل در ابتدا خیلی محبوب بود، اما از لحاظ سازمانی قدرتمند نبود. به خصوص اینکه حزب سیاسی قدرتمندی که بتونه جنبش رو رهبری کنه و سازماندهی کنه و بتونه به عنوان ابزاری برای بسیج مردم در خیابون‌ها و آموزش مردم ایران در مورد اقداماتش به کار بگیره ایجاد نکرد. پس از لحاظ سازمانی خیلی ضعیف بود و اصلاً سازمانی وجود نداشت. چیز دیگه‌ای که من میخوام بگم اینه که فکر میکنم اون در مذاکرات نفت با انگلیسی‌ها خیلی غیر واقع بین بود. انگلیس در اون زمان یک کشور قدرتمند بود و آمریکا متحد انگلیس. اینو نمیشه انکار کرد. مصدق باید میفهمید که محدودیت‌هایی برای اینکه چقدر میتونه در مسئله نفت امتیاز بگیره وجود داره. او در مذاکرات نفتیش راه عملگرایانه‌ای پیش نگرفت، در حالی که باید این کار رو میکرد. اون میتونست موفق بشه، به خصوص اگه توافقی را در زمان ریاست جمهوری ترومن به دست می آورد یا حتی در چند ماه اول دوران آیزنهاور در ابتدا نسبت به مصدق ذهن بازی داشت. پس فکر میکنم او در این زمینه عملگرا نبود و در مذاکرات نفتی اشتباه کرد. به آقای گازیروسکی گفتم بعضی معتقدند که یکی از دلایل انجام کودتا نگرانی آمریکایی‌ها از به قدرت رسیدن چپ‌ها در ایران بوده. از او پرسیدم آیا شواهدی از نزدیکی مصدق با اتحاد جماهیر شوروی وجود داشته؟ هیچ شاهدی درباره اینکه او با شوروی همدلی داشته باشه ندیدم. او حتی سوسیالیست هم نبود، چه رسه به اینکه کمونیست باشه. در ضمن شوروی چند سال قبل در بحران آذربایجان کارهایی کرده بود که خیلی مورد پسندش نبود. شوروی در پایان جنگ جهانی دوم سعی کرد حدود 25% از جمعیت ایران رو که در آذربایجان زندگی می‌کردند از ایران جدا کنه. مصدق قطعاً از این موضوع کاملا آگاه بود. پس مطمئنم اون همونقدر که هر سیاستمدار دیگه‌ای در ایران نسبت به شوروی مشکوکه مواظب شوروی بود. فکر می‌کنم احتمالاً می‌دونستن. من مقاله‌ای نوشتم که شاید بخواید در آینده بخونید. در وبسایت من هست. عنوانش چیزی شبیه اینه: فهم آمریکا از تهدید کمونیسم در ایران. من تمام اسناد و تحلیل‌های وزارت امور خارجه و CIA رو بررسی کردم. فکر می‌کنم گروه‌های اطلاعاتی آمریکا و اجتماع اطلاعاتی آمریکا در اون زمان درک خوبی از حزب توده داشتن که عملاً دست نشونده شوروی بود و محبوبیت چندانی نداشت و در اون زمان در حال رشد نبود و تهدید عمده‌ای محسوب نمی‌شد. شما میتونید به طور مفصل این مقاله رو در سایت من ببینید. برای مثال مهمترین نمونه تخمین وضعیت اطلاعات ملی بود که CIA اواخر 1952 تهیه کرد که میگفت حزب توده تا پایان سال 1953 نمیتونه قدرت رو تصاحب کنه. پس از انتخاب آیزنهاور دوباره تحلیل جدیدی انجام دادن و به همون نتیجه رسیدن. پس سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا بر این اجماع بودن که حزب توده نمیتونه چیزی باشه که نگرانش باید باشن.
و تهدید فوری در ایران نیست. پس شما می‌بینید برادران دالس و آیزنهاور این نوع تحلیل‌ها رو از منابع اطلاعاتی خودشون دریافت کرده بودند. البته فکر می‌کنم برادران دالس ضد کمونیست‌های پارانویدی بودند. در ضمن این دوران مکارتیسم و ترس سرخ در آمریکا این مسئله رو تشدید کرده بود. پس خیلی‌ها در آمریکا نسبت به شوروی خیلی پارانوید بودند. دلایلی هم برای این کار وجود داشت. شوروی کارهای بدی بعد از جنگ جهانی دوم کرده بود و اروپای شرقی رو تصرف کرده بود. به کره شمالی اجازه داده بود که به کره جنوبی حمله کنه. بنابراین خیلی چیزای دیگه‌ای هم اون موقع بود، اما در ایران تهدید فوری محسوب نمی‌شد. این نتیجه گیری سازمان‌های اطلاعاتی تو آمریکا بود. مارک گازیروسکی بود، استاد علوم سیاسی دانشگاه تولن. 70 سالگی کودتا رو در بخش دوم برنامه 24 امشب بیشتر بررسی می‌کنیم و اونجا میتونید بخش دیگری از این گفتگو رو هم ببینید. مقامات روسیه میگن جمعه صبح یک پهپاد اوکراین رو در آسمان مسکو سرنگون کردند. با اینکه حمله تلفاتی نداشته، اما ترافیک هوایی در فرودگاه‌های غیر نظامی شهر مختل شده. بقایای این پهپاد روی ساختمان یک مرکز تجاری در مرکز شهر سقوط کرد که فقط 5 کیلومتر از کرملین فاصله داره. اوکراین درباره این حمله اظهار نظری نکرده، هرچند که پیشتر مقامات اوکراینی هشدار داده بودند که جنگ با روسیه رو به داخل خاک این کشور خواهند برد. اینجا اومدن هر روز داره ترسناکتر میشه. امیدوارم اینا به زودی تموم بشه. خیلی عصبی کننده است. من اول از همه میخوام احساس امنیت کنم. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، فقط این مورد نیست دیگه، پهپادهای مختلفی رو داشتیم که در داخل شهرهای روسیه به خصوص مسکو اقداماتی رو انجام دادن. حرف از فرستادن جنگنده‌های F-16 هست الان از طریق متحدان اروپایی به اوکراین. آقای جک سالیوان اشاراتی داشته که به نظر میاد آمریکا شاید آماده حمایت باشه از اقداماتی که ممکن اوکراین در داخل روسیه بکنه. چقدر فکر میکنید که در افق میشدید که اوکراینی‌ها آرام آرام جبهه جنگ رو از داخل کشورشون ببرن به سمت داخل روسیه؟ من فکر نمی کنم اوکراین توانایی زیادی برای انجام این کار داشته باشه و همینطور حمایت سیاسی از طرف غرب و ناتو رو در این مورد داشته باشه. کاری که الان اوکراین داره میکنه بیشتر جنبه روانی داره با استفاده از این درون‌های انفجاری که در خود اوکراین ساخته شده و به خاطر اینکه از نظر توانایی فنی اوکراین داره با تأمین مالی خارجی و همینطور تمرکز امکانات فنی داخلی تولید اینا رو بالاتر برده. چند مدل مختلف از این درون‌های انفجاری هستن. یک نوعش هست که به اسم بوبر و یک نوع دیگه UJ-22 که دیده شدن در مسکو یا نزدیک مسکو مورد استفاده اوکراین قرار گرفته. بردی حدود 600 تا 700 کیلومتر دارن ولی قدرت انفجاری خیلی بالایی نداره. حد اکثر یک مدل گفته میشه حدود 20 کیلوگرم و این مدلی که بیشتر در شبیه اردک هست، در بالاهای در جلوی دماغه داره و حدود 3 کیلوگرم ماده انفجاری حمل میکنه، شبیه همون سر جنگی که لنست‌های روسی علیه اهداف زرهی اوکراین مورد استفاده قرار میدن و قدرت انفجاری خیلی بالایی ندارن و پدافند هوایی روسیه در منطقه مسکو سعی خودشون رو میکنن که هم از نظر پارازیت‌های الکترونیکی و دفاع سایبری و همینطور به وسیله سیستم‌های پدافندی که در مرکز مسکو نصب کردن در اطراف کرملین و وزارت دفاع و مرکز حساس این شهر جلوی اینا رو بگیرن و در نهایت من فکر نمی‌کنم تا زمانی که اوکراین این توانایی پیدا بکنه که روزی مثلا 100 تا از اینا رو علیه مسکو مورد استفاده قرار بده بتونه تاثیر قابل توجهی داشته باشه روی روحیه مردم مسکو. در حال حاضر صرفا یک جنبه روانی داره از این نظر که خود شما تصور کنید تو واشنگتن یا تو لندن اگر روزی یکی دو تا از این درون ها به یکی از نقاط مرکز شهر برخورد بکنن طبیعتاً بی تاثیر نیست از نظر روانی روی مردم ولی تعیین کننده نمیتونه باشه. البته تحویل هواپیمای F-16 خب یک بحث کاملا جداگانه است و به نظر میرسه که ایالات متحده بالاخره این اجازه رو صادر کرده به دانمارک و هلند که این جنگنده‌ها رو به اوکراین تحویل بدن. زمانی که آموزش خلبانان اوکراینی به پایان برسه صحبت از چند ماه آینده هستش و به نظر هم نمیرسه که تا یک سال دیگه این F-16 ها بتونن حتی اگر به تعدادی
تحویل اوکراین بشن در این کشور عملیاتی بشن و تعیین کننده بودن هواپیمای F-16 هم فکر نمی‌کنم تا سال آینده ما بتونیم تأثیری ببینیم در این مورد. اوکراین داره میخواد سعی بکنه از این جنگنده‌ها استفاده بکنه برای به نوعی برتری هوایی روسیه رو در آسمان اوکراین به چالش بکشه، با موشک‌های آمرام، با رادارهای پیشرفته‌ای که این جنگنده‌ها دارن بتونن زودتر از این که هواپیماهای سوخوی روسی بتونن جنگنده اوکراینی رو رهگیری بکنن این کار رو انجام بدن، موشک شلیک بکنن، اونا رو سرنگون بکنن. باید دید در عمل روس‌ها چه واکنشی انجام میدن. من فکر می‌کنم یک عملیات متمرکزتری رو روی پایگاه هوایی اوکراین شروع خواهند کرد و در نتیجه اوکراین رو به اون سمت پیش خواهند برد که مجبور بشه از اتوبان‌ها و جاده‌های خودش برای پرواز هواپیمای جنگنده استفاده بکنه که F-16 چندان آمادگی انجام این کار رو نداره در مقایسه با جنگنده‌های مثل گریپن سوئدی که به طور مشخص برای این کار طراحی شده. ولی خب باید دید به هر حال تلاش خودش رو خواهد کرد اوکراین و تاثیر روانی تحویل هواپیمای جنگنده F-16 به نیروی هوایی اوکراین رو هم نمیشه از نظر دور داشت روی مردم اوکراین و همینطور روی سربازان اوکراینی که در جبهه می‌جنگن و بتونن گاهی اوقات یه پرواز ارتفاع پایین F-16 رو سرشون ببینن، خیلی میتونه روی روحیه‌شون تاثیر مثبت داشته باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. بیش از 500 روز از شروع جنگ روسیه و اوکراین گذشته، جنگی که در اون اوکراینی‌ها از جمله زنان این کشور به سختی جنگیده و در مقابل نظامیان روسیه پایداری سرسختانه‌ای داشتند. از شروع جنگ تا به حال داوطلبان زیادی از کشورهای دیگه برای کمک به اوکراین به این کشور رفتن. یکی از اونها کتی لشکاشلی، پزشک گرجستانیه که از روزهای اول در خط مقدم جبهه دونباس در شرق اوکراین به عنوان امدادگر داوطلبانه در حال کمک بوده. همکارم امید حبیبی نیا با او گفتگو کرده. من از گرجستان هستم. وقتی جنگ اوکراین شروع شد، من احساس کردم که باید کاری بکنم، چون روس‌ها تا سال 2008 بخشی از کشور من رو هم اشغال کرده بودند. من پزشک هستم و اون وقت در برلین بودم و شنیدم که یه بریگارد گرجستانی درست شده. بنابراین بلافاصله به اونا پیوستم و اومدم به جبهه و الان 1 سال و چند ماهه که توی جبهه‌ام. وقتی به اونا گفتم میخوام برم خط مقدم جبهه، بهم اجازه ندادن. برای همین به عنوان داوطلب بین‌المللی به ارتش اوکراین پیوستم. 2 ماه آموزش نظامی دیدم و به عنوان سرباز امدادگر می جنگم. باید بگم که جنگیدن و امدادگری توی خط مقدم جبهه کار خیلی سختیه، چون من 52 کیلوام و تفنگ و تجهیزاتی که باید در حین حمله و دفاع با خودمون حمل کنیم حداقل نصف وزن منه. ولی دیگه بعد از این همه مدت عادت کردم. There was many moments in 1 year and 4 months. I lost many friends next to me and توی این ماها من خیلی از دوستانم رو از دست دادم، ولی بدترین تجربه‌ام این بود که دوست صمیمیم رو وقتی مورد حمله بمب‌های خوشه‌ای قرار گرفتیم از دست دادم. تکتیراندازها ما رو هدف قرار دادن و من از ناحیه پا زخمی شدم و نتونستم بهش کمک کنم چون هوشیاریم رو از دست دادم. و حتی از اونایی که منو عقب کشیدن میپرسیدن من اینجا چه کار میکنم. اینجا خیلی از زنان توی خط مقدم هستن، نه فقط از اوکراین، از کشورهای دیگه هم هستن، حتی از ایتالیا. چیزی که من بهش افتخار میکنم اینه که توی ارتش اوکراین پیشنگاره‌های جنسیتی وجود نداره و چون تو زن هستی، مردها وظیفه خودشون نمیدونن که حتما باید ازت بیشتر حمایت کنن. در حالی که توی بریگارد گرجستان که من 2 ماه توش بودم، این فرق گذاشتن بین زن و مرد وجود داشت. I have one best friend many years ago and till now she's from Iran. من میدونم که زنهای ایرانی مخالف حمایت حکومت کشورشون از روسیه در جنگ علیه اوکراین هستن. یکی از بهترین دوستای من یه دختر ایرانی بود و میدونم زنهای ایرانی چی میخوان، ولی اینم میدونم که زنهای ایرانی میتونن تغییر ایجاد کنن. مثل کاری که ما توی انقلاب گل سرخمون در سال 2003 کردیم و حکومت رو سرنگون کردیم. اونا هم میتونن تغییر رو که دلشون میخواد ایجاد کنن. من هر وقت که بتونم توی تیک تاک یه ویدیو درست میکنم از خودم و دوست صمیمیم که یه دختر اوکراینیه و با من میجنگه، چون میخوام نشون بدم که ما چقدر مصمم هستیم که پیروز بشیم. ما تازه ضد حمله رو شروع کردیم. میدونی ما برای هر 1 متر پیشروی تلفات زیادی میدیم، ولی بازم حمله میکنیم.
و من مطمئنم که به زودی پیروز میشیم. چون ارتش روسیه نه مهمات کافی داره و نه انگیزه کافی، ولی ما قوی هستیم و دنیا پشت سرمونه و همیشه اونایی که برحق هستن در نهایت پیروز میشن. گفتگوی همکارم امید حبیبی نیا بود با یک سرباز داوطلب گرجی در جنگ اوکراین. وکلای دونالد ترامپ رسما درخواست کردند که دادگاه رسیدگی به اتهامات او در رابطه با اتفاقات 6 ژانویه به تقریباً 1 سال بعد از انتخابات ریاست جمهوری سال آینده میلادی موکول بشه. وکلای آقای ترامپ میگن به دلیل حجم عظیم اطلاعاتی که باید بررسی بشه و به دلیل تداخل زمانی این پرونده با دیگر پرونده‌های ترامپ لازمه که دادگاه بیش از 1 سال به تعویق بیفته. جک اسمیت، بازپرس ویژه این پرونده، میخواد این جلسه دادگاه 5 ماه بعد برگزار بشه و گفته تسریع در روند قانونی این پرونده به نفع مردم آمریکاست. تأمین ده بزرگی، کارشناس امور آمریکا اینجا در استودیو با ماست. بحث هر دو طرف رو میشه فهمید، چه بخش آقای جک اسمیت که میخواد طبیعتا به عنوان یک دادستان پرونده هرچه سریعتر به نتیجه برسه و هم بحث وکلای آقای ترامپ که بالاخره میگن او پیشتاز جمهوری خواهان هست در مهمترین انتخابات این کشور. بله و کاملا به نظر من حرف وکلای آقای ترامپ منطقیه، به خاطر اینکه الان حجم این مدارکی که باید در بررسی کنن برای رویه قضایی حدوداً 8.5 ترابایت، یعنی حدوداً 11.5 میلیون صفحه هست. خیلی زیاده و بعد همه وکلا اینا رو بررسی کنن تا بتونن از آقای ترامپ دفاع کنن و خب این زمان میبره. در نتیجه به نظر من 5 ماه خیلی فرصت کوتاهیه که بخوان این کار بکنن. و در یه مورد دیگه هم هست، الان پرونده جورجیا که یکی از 4 پرونده‌ای که فعلا آقای ترامپ در دادگاه‌های ایالتی و فدرال داره، الان فعلا برای 4 مارچ برنامه‌ریزی شده. یه پرونده دیگه هست در ایالت نیویورک در منهتن بابت رشوه دادن به ستاره فیلم بزرگسال، اون هم 25 مارچ. این تاریخ دادگاه‌ها خیلی پشت سر هم هست و این مورد دیگه هم خیلی برای وکلای آقای ترامپ 100% اهمیت داره، اینه که خب این بازه زمانی برای کمپین انتخاباتیشون خیلی مهمه و اگر ایشون بخوان تمام فرصتشون رو در دادگاه‌ها بگذرونن، در نتیجه فرصت ندارن که در کمپین شرکت کنن و خب این ممکنه بهشون ضرر. ولی شرط پیچیده اینطور نیست، برای اینکه خود نتیجه دادگاه هم بالقوه میتونه روی نظر رای دهنده متوسط آمریکایی تاثیر بذاره. میدونم که بسیاری از طرفداران آقای ترامپ فارغ از اینکه رای دادگاه چه باشه به رای خواهند داد، مخالفانش هم رای نخواهند داد، ولی بالاخره یه بخشی از آمریکایی‌ها هستن که ممکنه متأثر از رای دادگاه رای بدن و یا ندند. و در عین حال اگر این رو بخوام بندازم به بعد از انتخابات ریاست جمهوری، برای آقای ترامپ از منظر دادستانی شانس وجود داره که رئیس جمهوری آمریکا بشه و بعد مسئولیت پیدا کنه. در پرونده فدرال 100% میتونن مسئولیت بگیرن، ولی پرونده‌های ایالتی جای نخواهند رفت. در نتیجه این خودش در اصل این قضیه رو بالانس میکنه. و یه مورد دیگه اینه که خب اگر از دید اون قضیه هم بخوایم نگاه کنیم که ممکنه چه ضرری داشته باشه بخوایم پرونده رو کش بدن، اینه که تمام گفتمان زمان انتخابات جذب پرونده آقای ترامپ میشه، چه حالا کسانی که موافقن چه مخالفن، و ممکنه حواس رای دهندگان رو از سابقه خود آقای بایدن پرت کنه. همینجا بخش پرانتز باز کنم، ولی اونی که وکلای آقای ترامپ خواستن پرونده‌های فدرالش هستی که درست میگم مربوط به واشنگتن دی سی و فلوریدا. بله و باز هم همون پرونده ها هم خب به هر حال خیلی بحث ایجاد کرده و به نظر من پرونده فدرال و پرونده جورجیا خیلی به هم مربوطن، به خاطر اینکه کسانی که در پرونده جورجیا هم به عنوان همدستان آقای ترامپ نام برده شدن، در 4 تاشون در پرونده فدرال هم هستن. در نتیجه این دو پرونده نسبتا به هم نزدیکه. پرونده فلوریدا ماجراش یکم متفاوته به خاطر اسناد طبقه بندی شده است و به نظر میاد که این پرونده جورجیا و پرونده نیویورک بسیار مشکل سازتر خواهد شد برای آقای ترامپ در آینده، به خاطر اینکه حتی اگر ایشون رئیس جمهور بشه نمیتونه مسئولیت قضایی داشته باشه و همچنین نمیتونه قول مسئولیت به همدستانش بده در این پرونده و خود همین به نظر من برای این مخصوصا وکلایی که فعلا در این پرونده نام برده شدن مشکل ساز هست و ممکنه در آینده کارشون تاثیر منفی بذاره. حالا در مورد نیویورک پرونده مدنی هست، خیلی عاقبت ترسناک احتمالاً متوجه آقای ترامپ نیست، اما در مورد پرونده جورجیا یکی از موارد اتهامی یک حد اقل زندانی شدن هم داره. یعنی اینطوری نیستش که قاضی حتی اگر بخواد بتونه
تخفیف خاصی به او بده اگر متهم بشه، محکوم بشه. بله و این خودش به نظر من سوال خیلی مهمیه. و ولی مورد دیگه که در مورد پرونده جورجیا وجود داره اینه که قوانینی که فعلا تحت این پرونده رو آوردن قوانینی هست که برای زندانی کردن مافیاها و کسانی که در باندهای جنایی هستن در اصل به کار برده شده. آقای ترامپ رو دارن متهم میکنن که به عنوان یک باند سیاسی خواستن نتیجه انتخابات رو در اصل عوض کنن و به نظر من این پرونده دندان سیاسی نداره، چون که به نظر من قانون اصلا برای این کار نوشته نشده. راههای قانونی دیگه هست که بخوان این قضیه رو در اصل وارد دادگاه کنن، مثل پرونده فدرال باز اندکی بهتر هست در این یک مورد، یعنی بهتر از نظر قانونی، نه از نظر که برای آقای ترامپ اصلا بهتر نیست. در نتیجه به نظر من پرونده جورجیا ممکنه توسط قاضی کلا رد بشه، ولی ما باید منتظر بشیم ببینیم که جواب وکلای آقای ترامپ به این پرونده ها چیه. باید این اسناد و مدارک رو فعلا بررسی کنن، ببینن چی توش هست و بعدش اصلا ممکنه که دادستان ها با هم به نتیجه برسن و بخوان این تاریخ ها رو یا عقب بندازن یا بخوان پشت سر هم باشه اگر بخوان با آقای ترامپ فشار بیارن و ممکنه دادستان ها با وکلای آقای ترامپ به نتیجه برسن و بخوان این اتهامات رو در اصل یا کمتر کنن یا به دادگاه نبرن، که به نظر من اتفاق نخواهد افتاد و اینکه فقط ما باید منتظر بشیم ببینیم که جواب وکلای آقای ترامپ به این پرونده جورجیا چی هست. حداقل ممنونم از شما. تحمیلی دهگذاری، کارشناس امور آمریکا اینجا در استودیو با ما. شرکت املاک و مستغلات اورگراند چین به دلیل بدهی بالا در دادگاهی در آمریکا اعلام ورشکستگی کرد. این شرکت با 330 میلیارد دلار بدهی حالا بدهکارترین شرکت توسعه املاکه. به گزارش رویترز شرکت اورگراند با استفاده از قانون موسوم به فصل 15 در آمریکا اعلام ورشکستگی کرده. این قانون از دارایی‌های یک شرکت خارجی در آمریکا هم محافظت می‌کنه تا شرکت با طلبکارانش به توافق برسه. اورگراند چین 2 سال پیش از پرداخت بدهی‌هاش باز موند و ماه پیش اعلام کرد در این 2 سال 80 میلیارد دلار ضرر کرده. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت با مسابقه معماریان میدونیم که خیلی حضور پررنگ اینجا در آمریکا نداره، اما از ترس اینکه طلبکارانش اینجا به دادگاه‌های آمریکا بیان اعلام ورشکستگی کرده. اما در یک تصویر بزرگتر با این افزایش نرخ بهره بانکی برای وام‌های خانه و سقوط این شرکت عظیم املاک و مستغلات در چین، چه تصویری در مورد وضعیت این نه فقط این شرکت، در مورد صنعت املاک و مستغلات میشه در دنیا به دست آورد؟ تصویر سیاهی هست. این شرکت به هر حال یکی از بزرگترین شرکت‌های توسعه املاک در جهان هست، در چین هستش و در واقع میشه گفت این 330 میلیارد دلار بدهی اساساً بی سابقه هست، به نحوی که خود دولت چین هم نمیخواد مداخله بکنه برای اینکه به هر حال یک جوری اینو ردخ و فتقش بکنه. کارشناسان مرتبط با این صنعت، این بخش از به هر حال حوزه تجارت میگن که صنعت مستغلات و املاک در چین در واقع مثل یک سیاهچال میمونه، چون نه تنها شرکت اورگراند بلکه بسیاری از شرکت‌های دیگه‌ای که در چین هستن و به هر حال این پروژه بسیار گسترده‌ای در این کشور دارن، اونها هم با مشکل پول نقد مواجه هستن و مشکل جلو بردن پروژه‌هاشون مواجه هستن. این شرکت اورگراند در 280 تا شهر چین پروژه داره، حدود 1300 تا پروژه داره، برای نشون دهنده ابعاد این موضوع هست. و تصویری که نشون میده تصویری هست که به هر حال در خصوص اقتصاد چین نگران کننده هست. این به خاطر همین است که در طی ماه‌های گذشته شوک‌های در واقع موج‌های شوک برانگیز در واقع به بازارهای اقتصادی وارد کرد. در همین چند هفته گذشته به هر حال بسیار از سرمایه‌گذاران نگران شدن. در خود چین به هر حال نگرانی بزرگی ایجاد کرده. انتظار می‌رفتش که رشد اقتصادی چین در امسال در واقع حدود 5% باشه. الان میگن که این رشد کمتر خواهد بود. بیکاری در چین زیاد هستش. میل مردم به خرید خونه کمتر شده و چون این ساختمان‌ها نیمه ساز هست، این پروژه نیمه ساز هست، وقتی که جلو هم نره مردم پولم نمیدن که به هر حال پول نقد به دست این شرکت و بتونه کارش جلو بره و از این جهت با مشکلات زیادی مواجه هستش که دولت چین هم به نظر نمیاد که بخواد که اقدامات بسیار سریع و پرشتابی رو برای حل اون برداره.
آقای معماریان، رسانه‌های چین رو که بعضیشون مرور می‌کنن به نظر میاد که این یک حالت دومینوواری داره و بسیاری از شرکت‌های خرد و متوسط دیگری چینی هم هستن که متأثر از ورشکستگی این شرکت اوضاع بسیار بحرانی دارن. شرکتایی که مثلا تولید چوب می‌کنن یا پنجره یا آلومینیوم، تمام اونها قراردادهای بزرگی با این شرکت داشتن و الان اونها هم عملاً هیچ پشتوانه مالی دیگه ندارن. کاملا همینطور است و این مسئله خیلی عمده‌ای هست در چین. ببینید یک شرکت دیگه هست به نام کانتری گاردن که اون هم گفته که در طی سال گذشته 7 میلیارد دلار در واقع ضرر کرده. همین اورگراند گفته که در سال گذشته 80 میلیارد دلار ضرر کرده. این به این معنی هستش که اعتماد مردم به بازار املاک مستقلات کم میشه. یعنی واقعا نمیخوان پولشون رو تو اونجا بذارن و از سال گذشته که نقل و انتقال سهام این شرکت در بازار هنگ کنگ در واقع متوقف شده. از این جهت وقتی که این اعتماد از بین بره و مردم نخوان پولشون تو یک حوزه‌ای بذارن، تو یک بخش مسکن بذارن، مشکلات شرکتایی که تو این بخش هستن بسیار بیشتر میشه و انتظار میره نه تنها این شرکت، بلکه همونطور که شما گفتیم به صورت دومینووار شرکت‌های دیگه هم بعد از این در واقع با این مشکلات مواجه بشن و نیازمند کمک شدید دولت چین باشن. همون کاری که دولت آمریکا در سال 2008 کرد، به کمک برخی از این شرکت‌های سرمایه‌گذاری اومد که به هر حال با این که اعتماد بازار در واقع بازسازی بکنه. این چیزی هستش که دولت چین تا الان کارو نکرده و انتظار نمیره که دولت چین کارو بکنه، به خاطر اینکه دولت چین فکر میکنه که میزان بدهی‌ها و میزان به هر حال این قرضی که وجود داره توسط این شرکت‌ها انقدر زیاد هست که همونطور که عرض کردم مثل سیاهچال ممکنه که خود دولت چین رو با مشکلات جدی مواجه کنه، با توجه به اینکه بخش مسکن و مستقلات 30% تولید ناخالص ملی چین رو در بر میگیره و بخش خیلی بزرگی هم هست. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. و ممنونم از شما که ما رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از شهر مائوئی در ایالت هاوایی که به شدت در آتش‌سوزی‌های اخیر آسیب دیده به پایان می‌بریم.